سلام، این بار روی صحبتم با مذهبیونه. ما به اعتقادات دینی شما بی‌احترامی نمی‌کنیم، با اینکه شما بعضیتون این کار می‌کنین. آقا، به حضرت فاطمه علاقه داری؟ خوب کار می‌کنی، واسهش گریه می‌کنی، اوکی، مختاری، هر سال عزاداری می‌کنی، مشکی می‌پوشی، می‌خوای یادش رو زنده کنی، باز مختاری. فقط خواسته‌ای که ازتون دارم اینه که بیدار شین. آیا تویی که واسه حضرت فاطمه این کارا رو می‌کنی، واسه هموطنت هم می‌کنی؟ مثلا ما خودمون الان فاطمه سپهری داریم. آیا می‌دونی الان کجاست؟ میدونی چه کار میکنه؟ شناختی از این خانم داری؟ اگه حضرت فاطمه شوهرش علی پسرش حسین واسه آزادی جنگید، فاطمه سپهری واسه چی جنگید؟ اگه از دید تو هم بخوام به این قضیه نگاه کنیم که با اون دید امام‌ها رو دوست داری، فاطمه سپهری پکیج کاملی از اون ملکاست. یادتون نره ایشون چقدر مردانه، چقدر قدرتمند پشت مردمش ایستادگی کرد. یادتون نره ایشون با وجود اینکه سالها قبل واسه اون بیانیه 14 نفر رفت زندان، باز دست از مبارزه نکشید و باز انداختنش زندان. توی زندان شرایطش وخیم شد، عمل قلب کرد، باز تو اون شرایط از باورش کوتاه نیامد و باز به خاطر ما اعتراض کرد و باز انداختنش زندان. میگن زیر شکنجه قهرمان بی قهرمان، ولی فاطمه سپهری با وجود جسم آسیب دیدش معادلات این مثال رو به هم زد. میخوای واسه فاطمه زهرا عزاداری کنی؟ بکن، ولی یادت باشه فاطمه سپهری دانی که تو تاریخ قبل کمتر زن مبارزه داشتیم که تنها دارایی مبارزش باورش باشه. داره با دشمنی می جنگه که نامرده. اگه ایرانی هستی یا خون آریایی تو رگته، یکم فکر کن. در نهایت هم این کتاب دو قرن سکوت رو بهتون پیشنهاد میکنم، حتما بخونید.